عیسی قبلا به شاگردانش گفته بود که باید رنج بکشد و بمیرد، اما بعد از 3 روز از مردگان برخیزد. عیسی مسیح در عید فسح هنگامی که با شاگردان خود غذا می‌خورد به آنها گفت یکی از آنها به او خیانت خواهد کرد و او را تحویل دشمن خواهد داد تا او را بکشد. آنها نگران شدند و از یکدیگر پرسیدند این خائن چه کسی است؟ آنها در آن زمان نفهمیدند که عیسی مسیح به یهودا اشاره می‌کند. پس از شام عیسی با شاگردانش برای دعا به کوه زیتون رفت. ناگهان یهودا با جمعی از مردمان مسلح که شمشیر و چوب به دست داشتند آمدند و رهبران مذهبی و کاهن اعظم آنها را فرستاده بود. یهودا به عیسی مسیح نزدیک شد و او را بوسید و این علامتی بود به مردمی که با او بود تا او را بگیرد. عیسی مسیح را نزد بزرگان مذهبی به خاطر محاکمه بردند. آنها به دنبال بهانه‌ای می‌گشتند تا بتواند او را محکوم به مرگ کند. کاهن اعظم رو به عیسی مسیح کرد و گفت آیا تو مسیح پسر خدا هستی؟ عیسی پاسخ داد بله، من همان هستم که شما گفتید. سپس کاهن اعظم شروع به فریاد زدن کرد و لباسهایش را پاره کرد و گفت او کفر میگوید، او سزاوار مرگ است، باید کشته شود. سپس عیسی مسیح را به جرم خیانت و تحریک مردم علیه حکومت روم و ادعای پادشاهی بر یهودیان متهم کردند و عیسی مسیح را پیش حاکم شهر بردند. حاکم شهر از عیسی مسیح سوال کرد. عیسی مسیح به هیچ یکی از سوالات او جواب نداد. حاکم او را تهدید به مرگ کرد که چرا نمیخواهی با من صحبت کنی؟ آیا نمیدانی که من اختیار دارم تو را آزاد کنم و قدرت دارم که تو را مصلوب کنم؟ عیسی به او پاسخ داد هیچ کسی نمیتواند جان مرا از من بگیرد. والی عیسی را مقصر ندانست، اما او هنگامی که صدای جمعیت را که در بیرون صدا میزد مصلوبش کنید مصلوبش کنید را شنید، او عیسی را به آنها داد و گفت خون او بر گردن شما است. سربازان رومی او را گرفتند و برهنه کردند و شلاقش زدند. سپس او را وادار کردند که صلیب خود را در سراسر شهر تا جایی که قرار بود او را مصلوب کند حمل کند. در طول این راه افراد زیادی به دنبال او رفتند و زنانی بودند که گریه می کردند و خود را می زدند. وقتی رسیدند او را بر صلیب بستند و دست و پایش را به صلیب میخکوب کردند و سپس او را در بین 2 جنایتکار مصلوب کردند که یکی از جنایتکاران طرف راست و دیگری طرف چپ او بود و علامتی گذاشتند که روی آن نوشته شده بود این است پادشاه یهودیان. همه سربازان و هم مردمی که آنجا بودند بر سر او فریاد می‌زدند، فحش می‌دادند و او را تحقیر می‌کردند. اما مسیح روی خود را به طرف آسمان بلند کرد و گفت پدر آنها را ببخش، زیرا نمی‌داند چه می‌کند. یکی از 2 جنایتکاری که با عیسی مسیح مصلوب شده بودند شروع به کفرگویی کردند و تمسخر کردند و گفت مگر تو مسیح پسر خدا نیستی؟ بیا خودت و ما را نجات بده. اما جنایتکار دوم بر نفر اول فریاد زد و او را سرزنش کرد و گفت آیا از خدا نمی ترسی؟ من و تو به خاطر کاری که انجام دادیم مستحق مصلوب شدن هستیم، اما عیسی سزاوار این کار نیست. سپس روی خود را به طرف عیسی کرد و گفت مرا در بهشت به یاد خود بیاور. عیسی به او گفت امروز در بهشت با من خواهی بود. در وسط روز خورشید ناپدید شد و هوا کاملا تاریک شد. عیسی با صدای بلند فریاد زد ای پدر به من رحم کن، خود را به دستان تو میسپارم و درگذشت.
و در همان لحظه زلزله رخ داد و پرده معبد از بالا به پایین به دو تقسیم شد. یکی از اتهاماتی که یهودیان به عیسی مسیح داشتند این بود که او درباره خود گفت او پسر خدا است. آنها این عبارت را به معنای فیزیکی درک کردند. آیا این درک که آنها درست است؟ عیسی این قدرت را داشت که از مصلوب شدن خود جلوگیری کند. به گفته شما چرا او مصلوب شدن را انتخاب کرد؟ از کجا بدانیم که مرگ عیسی مسیح تصادفی نبوده و غافلگیر کننده نبوده است؟ بر چه اساسی عیسی وعده داد که جنایتکار در بهشت با او خواهد بود، در حالی که او فرصت انجام هیچ کار خیر یا زندگی را ندارد که خدا را خوشنود کند؟ از این چی میفهمی؟